4 مرداد 1402 6 صبح بیدار شدیم، داریم میریم شهرداری. هم خانم هست بازارش رو ببینیم سر صبح. البته دیگه الان سر صبح نیست، 7 خورده یا 7 و 20 دقیقه است، ولی ما از 6 بیدار. دوست دارم که یه شب بیدار بمونیم، کلا ساعت 5 بیایم. این خیلی چیز عجیبیه الان، چون دیگه مردم هستن، دوستان میتونه باشه که نباشن. بازار سعدی رو ببینید هنوز بسته. قشنگ حس اون چیزو دارم، جوان ایران. سلام. این ورودی پیاده راه شهرداریه. خودیا رو ببینید، خدا این طرف خواسته همسو خوزگرن هر کاری میده اون خوابیده اون وسط شاید مایید شده. من واقعا تجربه کردم. خودمونی مثلا ششا باز کرد اینها افتابه 7 ساعت فکر کنم خیلی آفتابش مستقیم میخوره، چون تازه داره طلوع میکنه. طلوع که الان نمیکنه. یاد پارسال این موقع میافتم که هر روز این موقع پا میشدم میمدم این راه رو تا داروخونه. الان داروخونه هم بهتون نشون میدم. این که الان میرسه میرم داروخونه غم‌انگیز است. اینم هتل اردیبهشت، از قدیمی ترین هتل‌ها که الان دیگه زیاد کار نمی‌کنه. معصوم در حال مطالعه این بخش. اینجا مثل که دروازه اروپا بوده، دوره پهلوی اول ساخته شده و به خاطر اینکه مرکز خیلی مهمی برای مبادله کالاها بوده، خیلی اهمیت داشته، خیلی توریست میومده و خیلی از نظر بازرگانی اهمیت داشته. موقعیت جغرافیاییش مهم بوده. یه هتل خیلی باشکوه میسازن و اسمش هم میذارن هتل ایران. اینم بناشه. اینجا کجاست خانم زیایی؟ اینجا این بنایی کردن. این پست رشته، ساختمون مرکزی پسته که هنوز هم کار میکنه. آره الان کار میکنه، مثل این ساختمون که توش کار میکنه. بریم اون ساختمون هم ببینیم. این هم ساختمون شهرداری رشته که بانک هم هست، هنوز هم کار میکنه. اولین داروخونه شبانه روزی ایران که توسط آرسنیاسیان ساخته شده. من اینجا میبرم پارسال کارم. اینم خود دکتر. اینم که تو می‌بینی یه رشته. خیابون علم‌الهدی که همینطوری مستقیم بریم میخوری به سبز میدون. حالا ما اینوری میریم که بریم بازار بزرگ رشت. این هم سینما سپیدی.
هتل کیوان هم یکی از قدیمی‌ترین هتل‌های رشته. اگه اشتباه نکنم واسه سال 47 یا 48 بکنم 47. بهترین فصل واسه سفر اومدن به رشت یا پاییزه یا بهار، یعنی اوایل بهار اوایل پاییز دیگه. بقیه دیگه نه. گرمه بریم. هم زیبا سرای که از قدیمی‌ترین قهوه‌خونه های رشت. اینم بازار بزرگ رشت. اینم رشته باشگاه گلریزان که خیلی معروفه. بسیار خوب. این مثلا بزرگ خواهد این کافه شبازی. تقریبا بازار بسته است. دیدیم که قشنگ جوری رنگاش شروع نشد. ولی دیگه اینقدر گرمه ما داریم میریم. برای اینکه راجع به شواجی بگم، شواجی خیلی بود. اولین بارمون بود که رفتیم. وحشتناک بود. هم قیمتش خوب بود، هم فضاش خیلی دوست دارم. کلمه وحشتناک برای به همچین چیز زیبایی به کار ببرید. میخوام وحشتناک بگم خوب، یعنی میخوام عمقش رو بگم. بعد یه چیز دیگه، بعد فضاش خیلی دوست دارم. اون شبیه هاستل بود به نظرم، چون که مثلا روی یه میز آدمای مختلف میشن، اونطوری نیست که فقط میز واسه ما باشه. مثلا ما اینجا نشستیم 2 نفر بغلمون نشستن. خیلی جذاب بود. خیلی دوستانه بود محیطش. هم مردمی که میان اونجا خیلی دوستان رفتن کردن، هم خودشون خیلی عالی بود. فوق‌العاده بسیار خوش گذشت. قول دادیم که هفته دیگه هم بیایم. حالا اینو بهتون بگم، ببین هفته دیگه میایم. حالا اینو بهتون بگم، من میز بغلیمون، یعنی میز همون میزی که نشسته بودیم، آدمی که بغلمون نشسته بود، ایشون پنیر سیامرزگی سفارش داده. وای نگو دیگه. پنیر سیامرزگی یکی از پنیرهاییه که واسه یه محلیه توی استان گیلان به نام سیامرزگی. بعد من بهشون نشون دادم، اینا توی منوشون پنیر سیامرزگی رو نزده بودن. یه چای پنیر داشتن ولی فکر کنم نمیدونم شاید نداشتن، فقط منوی چای پنیر داشتن. بعد اینطوری بود که من بخوام یه زیایی نشون دادم، گفتم مسعود اینو بگیریم، پنیر بگیریم یه دونه. نگفت اینو بگیریم. اینطوری دستمو نشون دادم. گفتم یه دونه پنیر بگیریم. بعد ایشون فکر کردم توی منو بود اولی پنیر برشته بود. توی منو بود پنیر برشته. بعد ایشون گفتش که نه من پنیر برشته نمیخوام. من اصلا توجه مثلا نمیدونستم پنیر برشته تا حالا نخوردم، اصلا راستشو بگم اصلا تا حالا پنیر برشته نخوردم. بعد گفتم 5 باره تکرار کردم که پنیر بگیریم. ایشون گفتن که قصه افشار، ایشون گفتن که بیا خانم نه من پنیر نمیخوام. من همینطوری بودم، گفتم خب یه املت کمه برامون، ولی کم هم نبود. من معده من سر هم یه لحظه اولش که برامون زیاده. بعد دیگه دیدم فضا اونطوریه که باید داریم میگیریم. گفتم باشه چی بگیریم؟ کی با هم فکر کردیم اینو گفتیم اونو گفتیم، آخرش سوسیس تخم مرغ گرفتیم، سوسیس تخم مرغ اونجا گذاشتیم. آره وای یه لقمه اونجا هیچ وقت یادم نیاد از وجدان دارم. ایشون که هر روز صبحونه‌شون پنیر می‌خورن، اینجا آمدن میگن
پنیر اصلا دوست ندارم. من فقط آووکادو و پرگل. آره آخه جایی که با رفتیم رایس خیلی کیکس. همچین وایبی داشت. تهش املت. تهش املت. دیگه اتفاقا املت در 100 دیگه فیوریت‌های منه. املت هم خیلی املت خوبی بود. از این املت تخم مرغ بیا بیه. یعنی در واقع اینا میشه املت نبود، هم تخم مرغ ولی در کل عالی بود. یعنی خیلی من کیف داد. فضاش از اون کافه های لاکچری و فلانی که صبحونه میریم اصلا در برابر این یک تار موی اینم نمیشه که الان اینجا شد 2 تا چای خوردیم دیگه شد. جالبش املت بزرگ 3 نوع چای داره و این به نظرم یه پوینت خیلی مثبته. املت بزرگ به اضافه چی؟ یه دونه سوسیس تخم مرغ، 2 تا چای متوسط شد 114. اما انقلاب که قبلا سینما بوده الان دیگه این روز در اومده. سینمای جدیدی نداریم ما. داریم؟ نداریم. همه قدیمی. ما داریم از هم جدا میشیم. هر کی میره سوی خودش. یکی بره سراغ خونه و زندگی خودش. موقع به گلدون اطلسی باز. رو هم ببینید بچه اینجا آشنشتاش خیلی خوشمزه است. اینجا گفتش که 3 تا چیز بگو که وقتی یادشون میافتی میگی میارزید که زندگی کنی. گفت رشت و دریا. و باید بگم یکی از زیاد جالبی است آدم به مثلا مکانی که به دنیا اومده و اصالتش از اونجاست بوده که افتخار میکنم. ولی من باید بگم که واقعا بهش افتخار میکنم که رشتیم و هیچ چیزی و هیچ جایی رو با رشت عوض نمیکنم. علاقه خودتون باشین تا بلاگایی دیگه رشت گردی، گیلان گردی، ایران گردی، جهان گردی دیگه. به خدا میسپارمتون.